سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم با همدیگه جایگزین‌های جراحی برای بزرگی پروستات و راه‌های کوچک کردن اون رو با شما در میون بذاریم. 90% از مردان در دهه 70 سالگی زندگی خودشون بزرگ شدن پروستات رو همراه با علائم اون تجربه میکنند. این امر باعث میشه که بسیاری از مردان نیاز به تصمیم گیری در مورد نحوه درمان این بیماری داشته باشند که در برخی موارد جراحی میباشه. با این حال جایگزین‌های زیادی برای جراحی برای درمان بزرگی پروستات وجود داره. از این جهت مردان مبتلا به پروستات باید خواسته خود را در مورد نوع جراحی و روش‌های جایگزین رو با پزشک خود در میون بذارن. اما اول ببینیم چرا مردان در سنین 50 سالگی به بالا و در موارد نادر قبل از آن دچار بزرگی پروستات میشن. بزرگ شدن پروستات یا هیپروپلازی خشکیم پروستات که در انگلیسی مختصراً BPH نامیده میشه، در واقع با بزرگ شدن خشکیم پروستات که جریان ادرار از طریق مجرای مثانه رو مسدود میکنه همراهه. همینطور سلولهای پروستات به تدریج چند برابر میشن که به نوبه خود بر مجرای ادرار فشار اضافی وارد میکنند. در واقع مشکل از اینجا آغاز میشه که با باریک شدن مجرای ادرار مثانه برای انتقال ادرار در بدن باید سخت‌تر کار کنه و در نتیجه عضله مثانه ممکنه در نهایت ضخیم‌تر و بیش از حد حساس بشه و باعث انقباض آن میشه. حتی زمانی که فقط مقدار کمی ادرار در مثانه وجود داشته باشه، این فشار میتونه خودش رو به صورت فوریت ادرار، تکرار ادرار، بیدار شدن اغلب در طول شب برای ادرار کردن، ادرار قطره‌ای، درد هنگام ادرار کردن، جریان ضعیف و ناتوانی مثانه در تخلیه ادرار آشکار کنه. در واقع این آخرین علائمی است که میتونه منجر به عفونت دستگاه ادراری بشه. خوشبختانه برای مردانی که دچار پروستات بزرگ شده‌اند جایگزین‌های زیادی برای جراحی وجود داره. انواع روش جراحی ها معمولاً برای مردانی که به درمان‌های دیگه پاسخ ندادند و بزرگی پروستات به طور قابل توجهی به کیفیت زندگیشون آسیب وارد کرده استفاده میشه. معمولاً جراحی شامل برداشتن بخشی یا تمام پروستات میشه و نتیجه اون میتونه عوارض جدی از جمله بی اختیاری ادرار و اختلال نعوذ رو به وجود بیاره. با در نظر گرفتن این موضوع جایگزین‌هایی برای جراحی بزرگی پروستات انتخاب میشه که کمترین عوارض جانبی رو داشته باشن. همینطور باید روی این نکته مهم هم تاکید کرد که نخست تغییر سبک زندگی باید اولین راه درمانی باشه که توسط پزشکان توصیه میشه. این تغییرات شامل کاهش وزن در مردان دارای اضافه وزن یا چاق، انجام فعالیت‌های بدنی منظم، عدم استعمال دخانیات، اجتناب از نوشیدن الکل و کافئین، اتخاذ یک رژیم غذایی سالم و مغذی، عدم استفاده از چاشنی‌های تند و چرب و کنار گذاشتن فست‌فود و غذاهای آماده و همینطور مصرف مایعات رو در اواخر روز به حداقل برسانید. جالبه بدانید تکنیک‌های توالت کردن برای مردانی که در تخلیه کامل مثانه خود مشکل دارند بسیار مفیده. این تکنیک شامل ادرار کردن به طور معمول و انتظار خروج ادرار به مدت 20 تا 30 ثانیه می باشه. شخص میتونه مجددا این تکنیک رو دوباره تکرار بکنه. همینطور مردان مبتلا به این بیماری هنگام ادرار کردن به جای ایستادن باید نشسته روی توالت فرنگی و به جلو خم بشوند. این بهترین وضعیت تخلیه مثانه می باشد. همینطور چندین دسته از داروها به طور معمول برای مردان مبتلا به بزرگی پروستات تجویز میشن، از جمله آلفا بلوکرها که شامل فلوماکس و تامسولوسین می باشد. این داروها ماهیچه‌های پروستات و گردن مثانه را شل می کنند و باعث میشه ادرار راحت‌تر جریان یابند. همینطور مهار کننده های 5 آلفا رکتوز که شامل فیناستراید و دوتاستراید می باشد. این داروها عملکرد هورمون‌های مردانه رو تغییر میدند. همینطور داروهایی که برای اختلال نعوذ به کار می روند به عنوان مهار کننده فسفودی استراز شناخته میشن. یکی دیگر از داروها که توسط مؤسسه FDA تایید شده به نام تادالافین یا سیالیس هست که بزرگی پروستات رو مهار میکنه.
همینطور داروی دیگری به نام آنتیکولوژیکا که مانع از عملکرد استیلکولین میشه. در واقع این دارو به مهار حرکات غیرعادی عضلات کمک میکنه. این داروها گاهی همراه با مسدود کننده های آلفا نیز تجویز میشن. اما در مورد روش‌های غیر جراحی میتوان به موارد زیر اشاره کرد. روش‌های غیر جراحی کم تهاجمی روش‌هایی هستند که شامل جراحی نمیشن و میتونن به صورت سرپایی در مطب پزشک یا بستری سرپایی در بیمارستان یا کلینیک انجام شود. این روش‌ها معمولاً شامل درمان بزرگی پروستات از طریق آلت تناسلی است. اولین روش فرسایش لیزر کانونی است. این روش تاثیربرداری رزونانس مغناطیسی و لیزر رو برای کاهش اندازه پروستات بزرگ شده انجام میده. و روش بعدی هایپوسونوگرافی متمرکزه که با شدت بالا از امواج صوتی با قدرت بالا برای گرم کردن و تخریب بافت بیش از حد پروستات استفاده میشه. روش بعدی هولپ است. تخلیه پروستات با لیزر هولمیوم یک روش لیزری است که بافت پروستات رو نابود کرده و باعث جریان روان ادرار میشه. روش بعدی روش ایمپلمنت که مجرای ادرار رو بدون نیاز به برش باز میکنند و باعث جریان عادی ادرار میشه. همینطور از روش‌های دیگه میتونیم روش تبخیر بافت رو نام ببریم که شامل استفاده از لیزر پر انرژی هولمیوم یا نور سبز. در این روش سلول‌های سرطانی پروستات از ریشه با گرمایی که توسط این روش تولید میشه نابود میشن. همینطور روش دیگری است به نام انرژی بخار آب که برای تخریب بافت پروستات استفاده میشه. روش بعدی به نام استنت هست. استنت وسیله‌ایه که در مجرای ادرار قرار میگیره تا به بازنگه داشتن اون کمک بکنه تا ادرار بتونه آزادانه جریان پیدا بکنه. یکی دیگر از روش‌های کوچک کردن پروستات ترموتراپی ماکروویو هست که از طریق مجرای ادراری از طریق سرما و گرما استفاده میشه. در این روش از کاتری که از طریق آلت تناسلی رد میشه امواج ماکروویو برای از بین بردن بافت‌های سرطانزای پروستات فرستاده میشه و باعث نابودی این سلول‌های پروستات میشوند. همینطور فرسایش سوزنی روش دیگری است که از طریق مجرای ادرار از امواج رادیویی برای از بین بردن بافت پروستات که بیش از حد بزرگ شده‌اند استفاده میشه. همینطور یکی از روش‌های جدید استفاده از ابزاری است که به تلسکوپ معروفه که در واقع از طریق آلت تناسلی وارد میشه و به مدت 1 یا چند دقیقه برای کمک به جمع شدن بخشی از پروستات که از طریق مجرای ادرار وارد میشه انجام میشه. در پایان باید به این نکته هم توجه کنیم که مردان مبتلا به بزرگی پروستات گزینه‌های مختلفی رو در دسترس دارند که با توجه به موقعیت، سن و شدت بزرگ شدن پروستات توسط پزشک متخصص تعیین میشه. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو با عزیزان خودتون به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای ما هم دیدن بکنید و فراموش نکنید که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.